کلوب بوستونی یکی از شهرهای کلانترین در منطقه ختلون دانسته شده برابر به دست آوردن استقلال سرتاسری در جمهوری در این گوشه وطن پیشرفت و آبادی ها را بر علا دیدن ممکن است. برابر بنیاد گردیدن انشاءات محتشم در شهر، جایهای نوی کاری تأسیس یافته، سطح زندگی و نیکوحالی مردم خوبتر و بهتر گردیده است. طبق نقشه در مرکز شهر انشاءات بلندآشیانه، مرکزهای سودای و خدمترسانی و تجارتی، باغ و گلگشت ها، مرکزهای فرهنگی و فراغتی، ورزشگاه، میدانچه‌های بازی کودکان و دیگر انشاءات ضروری به نقشه گرفته شده. در نظر است که تا جشن 35مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان مورد استفاده قرار داده شوند. طبق نقشه چهاربینی مقامات اجرایی حکومت دولت شهر کلوب بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تعمیر بنیاد و از نوسازی 494 انشاءات گوناگون تعینات به نقشه گرفته شده. تا امروز 242 عدد آن مورد استفاده قرار گرفته است. در 165 انشاءات گوناگون تعینات کارهای ساختمانی آغاز گردیده با مرام ادامه دارد. طی 2 سال اخیر با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولت شهر کلوب با جلب شرکت‌های ساختمانی وطنی بنیاد بیناهای بلندشانه استقامتی برآمده شده. عین زمان در این سمت کارهای ادامه دارد. در سمت تجدید راه و از نوسازی راه‌های منطقه کلوب کارهای لایحه‌کشی و بنیادکاری ادامه داشته. تا جشن استقلال دولتی اکثر راه‌های حدود شهر و منطقه از نوسازی خواهد گردید. یکی از هدف‌های اساسی حکومت جمهوری تاجیکستان این تجدید راه‌ها در جمهوری تاجیکستان است. این هدف اساسی حکومت پیشگرفته حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوصا پیشوای معظم ملت است. راه‌های ما دنغره، گلستان و گلستان فرخار تجدید شده است و نگفته نماند که در منطقه ما عین حال 3 نقطه برکشی واسطه نقلیات فعالیت دارد و یک نقطهش علاقه نو با مخصوصا با دستگیری هم وزارت نقلیات هم خدمات جمهوری تاجیکستان در شهرهای دنغره، باختر ما یک ترازوی نو در اونجا به استفاده دادیم. در ساحه تندرستی باشد بنیاد 13 عدد مرکزهای سلامتی دهاتی و 12 عدد بنگاه‌های طبی به نقشه گرفته شده. بیمارخانه منطقوی و مرکز استوماتولوژی به کلی تعمیر گردیده است. بخشیده به 35 سالگی جشن استقلالیت جمهوری تاجیکستان در همه شهر و ناحیه‌های منطقه کلوب مرکزهای استوماتولوژی با تمام شرایط موثر تامین می‌باشد. در بیمارخانه یک قطار انشاءات‌های تعمیر طلب بود که از تعمیر برآورده شدند. علل خصوص شعبه جراحی عصب از تعمیر برآورده شد، شعبه جراحی کلانسالان از تعمیر برآورده شد. اینچنین آن تجهیزات‌های تعمیر طلب که بودند تا امروز از تعمیر برآورده شدند. بیمارخانه اقدام پیشه کرد که یک بینای تمیزگردانی که علل خصوص در پشت بیمارخانه تعمیرش سر شده است از نوسازی کرده به استفاده دهد. کارهای آبادانی و سازندگی در شهر کلوب در سطح ضروری ادامه داشته. تا جشن استقلال دولتی همه انشاءات در سطح بلند به استفاده داده می شوند. بنیامین شریفزاده، سلیمان سعیدزاده برای برنامه اطلاعاتی خبر از شهر کلوب.